اون وقت که از زندان آمده بودم چندین مجموعه داستان داشتم که اینها رو چاپ کردم و بعد در سال 1951 که میشه چقدر 1330 قبل از آدم به چیز آمدن به اروپا چشمایش رو منتشر کردم. چشمایش رو بگیم که ایدهش فکرش رو قبلا داشتم، مدتی در نظرم بود و بعد دیگه شروع کردم به نوشتن. شاید مثلا 6-7 ماه بیشتر طول نکشید و اینها رو به 2-3 نفر دادم که بخونن. حتما یکی صادق هدایت دیگه نبود، صادق هدایت رفته بود به فرانسه، همون سفر آخری که رفت و همونجا خود خودکشی کرد. به مینووی دادم خوند، به نوشید دادم خوند. من هر چی که تا به حال نوشتم همیشه انعکاسی از اوضاع ایران است. مثلا یکی از داستان‌های من رو بگم، گیل مرد رو بگیریم. گیل مرد حوادثی است که در گیلان اتفاق افتاده، زد و خوردهایی شده سر زمین، سر ملک، سر دخالت امریکایی ها در امور ایران. همش من چیزی از خودم در نیاوردم، من فقط سعی کردم اون حوادث مهم زمانه رو، نه روز رو، حوادث مهم زمانه رو با هم ارتباط بدم. اینا همه با هم اسما رو من ممکنه که تطبیق داده باشم، اما معناش این نیستش که من این آدم ها رو عکاسی کردم. من عکاسی نخواستم بکنم، من خواستم که نقاشی کرده باشم. این کار منه. موفق شدم یا موفق نشدم اینو باید دیگران بگن. تا اینکه به من خبر دادن که به من قرار است در اروپا چیز جایزه صلح بدن، که بلند شدم آمدم به اروپا، اول به پراگ بعد به وین رفتم و در وین اونجا موندنی شدم. حوادث 28 مرداد رخ داد و دوستانم به من توصیه کردن که نه، حالا اگر یه دست دیگر دار نیا تا ببینیم اوضاع چه میشه. در همون موقع من شنیدم که در اینجا یک پست معلمی، پست بسیار مدرسی برای من پیدا شده. من رجوع کردم و بالاخره سال 1954 اینجا شروع کردم به درس دادن تا امروز. تأثیر قربت در نویسنده خیلی غم‌انگیزه. ببینید، اگر تأثیر قربت رو در شخص من بگیرید، که سخت‌ترین ساعت زندگی من این بود که من می‌دونستم یه چیزی نوشتم و دلم می‌خواد بدم دست یک کسی بخونه و ندارم و خواننده ندارم. و اگر مثلا فرض بکنید در یک مجله چند تا داستان منتشر کردم، فهمیدم که خواننده نداره، در ایران نیست. این خیلی بد است. اما حالا اوضاع عوض شده، حالا دیگه غربت به اون معنایی که من چشیدم دیگه وجود ندارد. برای اینکه غربت من این بودش که مثلا فرض میکنید که از ایران در تمام مدت 2 مرتبه 2 نفر آدم جرأت کردن از ایران به من کاغذ بنویسن. دیگران البته هر وقت میامدن اینجا تلفن میکردن
همدیگر رو در پاریس یا در وین یا در جای دیگه میدیدیم پر میشد. اما این اون دردی که در آدم داشت که از داخل وجود آدم رو میخورد که کاش چند نفر اینجا بودن که من کتاب رو برشون بخونم که اونا بگن این عیبش اینه، اینجا لوسه. همون محیطی که ما در سال 13 تا 17 18 تا 20 داشتیم، اون نمیتونید با آدم چقدر قدرت میده، اون با آدم چقدر تشویق میکنه آدم رو. این تأثیر غربتیست که من کشیدم. اما شما ها دیگه غربت ندارید. شما در هر جایی که هستید، شما اقلا 200-300 نفر دارید، چند نفر دارید که شعراتون رو، کتابتون رو میتونید برش بخوانید. اینی که چه تأثیر این غربت در شما داری؟ گمان نمیکنم تأثیر نداشته باشه. غربت اونیست که آدم خواننده نداشته باشه. وقتی خواننده نداشته باشید، شما تو سری خورده هستید. یعنی بایستی که غم بخورید و درد بکشید و بسازید. اینه که بنده میرفتم، آنچه که مینوشتم پاره میکردم میرم دور، همین کتاب هایی میدونم اجتماعی، سیاسی، علمی، ادبی مینوشتم، برای اینکه خودم رو راضی میکنم. اینم وضع ما بود.